تو این ویدیو نحوه طراحی 0 تا 100 لاجیک و اینترلاک AVR های ترانسفورماتورهای یک پست برق 63 به 20 کیلوولت رو به صورت کامل از 0 تا 100 توضیح دادم. البته این پارت دوم این موضوع هست. توی ویدیو قبلی شرایط ایندیویدوال بودن AVR ها رو بررسی کردیم. توی این بخش در شرایطی که یکی از ترانسفورماتورها در وضعیت مستر قرار بگیره لاجیک و اینترلاکش رو به صورت کامل عرض کردم. نکات فوق‌العاده عالی توی این ویدیو هست، بهتون توصیه میکنم حتما این ویدیو رو ببینید و امیدوارم که نکاتش براتون مفید باشه. به نام خدا، به کانال یوتیوب تسلا خیلی خوش آمدید. این جلسه 16 از دوره نقشه‌خوانی حرفه‌ای پست‌ها و نیروگاه‌های برق هست و در این جلسه به پارت دوم طراحی لاجیک و اینترلاک AVR ترانسفورماتورهای یک پست 63 به 20 کیلوولت میپردازیم. اگر جلسه قبلی رو ندیدید پیش نیاز این جلسه هست، لینکش الان گوشه سمت راست تصویر میاد و در بخش توضیحات همین ویدیو هم لینکش رو قرار میدم. حتما اون جلسه رو مطالعه کنید و مشاهده بکنید و بعد بیاید سراغ این جلسه. اگر خاطرتون باشه عرض کردم که ما یک تابلوی AVR برای هر ترانسفورماتوری داریم و یک رلی رگ دی ای هر کدومش داره. حالا میتونه یه تیپ رله متفاوت باشه ولی در اینجا از این تیپ رله استفاده شده. کلیدهایی که روی رله بود رو با همدیگه اومدیم مشخص کردیم. دو تا کلید لوکال و ریموت و همچنین کلیدهای آتو و منوالی که روی رله هست و یک سلکتور سویچ بسیار مهم روی تابلوی AVR هست که در حقیقت مشخص میکنه که نحوه کنترل ولتاژ برای ترانسفورماتورها آیا به هم وابسته هست یا مستقل هست. اگر به صورت مستقل قرار باشه ولتاژ ترانسفورماتورها و تپشون کنترل بشه، ما میایم و این سلکتور سویچ رو شماره 15 رو در وضعیت ایندیویدوال قرار میدیم که لاجیکش رو توی جلسه قبلی به صورت کامل عرض کردم. امروز میخوایم بریم سراغ لاجیک AVR ها در صورتی که این سلکتور سویچ در وضعیت M1 باشه یا مستر 1 باشه. حالا من به صورت خیلی خلاصه نوشتم M1، منظور ترانس 1 در وضعیت مستر هست AVRش و هر تپی رو که با توجه به باینری اینپوت هایی که این رله دریافت میکنه و خروجی که به موتور تپ چنجر میده و تپی رو که میاد و اعمال میکنه روی تپ چنجر، همون رو برای ترانس 2 همون سیگنال هم ارسال میشه و به عبارتی کنترل ولتاژ به وسیله AVR ترانس شماره 1 انجام میشه و ترانس 2 فالوور هست. حالت عکسش هم زمانی اتفاق میفته که عرض کردم سلکتور سویچ روی M2 باشه. ما این وضعیت رو لاجیکش رو امروز بررسی میکنیم. فقط یه نگاهی به سلکتور سویچ ها مجدد میندازیم. سلکتور سویچ ساب استیشن و اسکادا هم خاطرتون باشه. یک سلکتور سویچ دیگه ای اینجا داشتیم که وضعیت آتو و منوال رو روی پنل به ما نشون میداد و همچنین دو تا پوش باتون داشتیم که برای اضافه کردن تپ یا کم کردن تپ وقتی که این سلکتور سویچ رو در وضعیت منوال قرار میدادیم میتونستیم ازش استفاده کنیم و تپ رو کم یا زیاد کنیم. یک پوش باتونی هم برای وضعیت امرجنسی هست که وقتی که این پوش باتون فرمان بهش داده بشه AVR بلاک میشه و شرایط این رو هم توی لاجیک اومدیم و مشخص کردیم. از جلسه قبل دو تا نکته میخوام اشاره بکنم با توجه به کامنت دوستان. نکته اول این که من توی جلسه قبلی خیلی به وضوح این رو مشخص نکردم. در اینجا هم
این رو نیاوردم. دقت بفرمایید که توی لاجیک البته نوشتم، الان توضیح میدم خدمت شما. خود تب چنجر یک سلکتور سویچی داره که وضعیت لوکال و ریموت روش مشخص هست که من این رو همینجا اضافه میکنم. پس خود تب چنجر رو اگر شما بیاید و در نظر بگیرید، یک وضعیت لوکال یا ریموت خواهد داشت که الان یه توضیح راجع به اینم عرض میکنم خدمت شما عزیزان. خب این هم سلکتور سویچ روی پنل مربوط به تب چنجر هست که عرض کردم که وضعیت لوکال یا ریموت رو اینجا به ما میده. خب اینا رو پس تغییر میدیم با نام لوکال و ریموت، وضعیت لوکال یا ریموت که با L و R اینها رو مشخص میکنیم. اینها روی پنل OLTC هستن، روی پنل تب چنجر هستن. اگر بریم و لاجیک مربوط به این بخش ایندیویدوال رو با هم دیگه ببینیم، در اینجا که عرض کردم AVR بلاکینگ اتفاق میفته، این قسمت که من یادداشت کردم لوکال و ریموت، در حقیقت لوکال و ریموتی هست که روی تب چنجر هست که اینجا من یادداشت میکنم در کنارش OLTC، یعنی رو پنل خود تب چنجر هست. این چیزی که من اینجا عرض کردم لازم بود این اصلاح رو و این یادآوری رو خدمتتون عرض بکنم. اگر سلکتور سویچی که روی تابلوی تب چنجر هست در وضعیت لوکال قرار بگیره، اینجا توضیح میدم خدمتتون. ببینید اینجا یک خروجی کنتاکتی که این به ما میده، عرض شود که اگه بتونیم این موس رو جابجا بکنیم. خب کنتاکتی که این به ما میده میاد روی یک، در حقیقت وقتی سلکتور سویچ در وضعیت لوکال قرار بگیره میاد روی یک بوبین. این بوبین کنتاکتاش رو فرض کنید مثلا با کا اگر نشون بدیم، مثلا کا 100 و مثلا 60 فرض کنید. این مثلا کنتاکتور هست. 3 تا کنتاکت مهم به ما این میده که کنتاکتاش کجا استفاده میشه. کنتاکت های این رو میاریم توی عرض کنم که اولا باید این چیزی که من اینجا نوشتم، یکی از کنتاکتاش در حقیقت وقتی این سلکتور سویچ رو ما در وضعیت لوکال قرار میدیم باید بیاد AVR رو بلاک بکنه. پس میاد به همین جایی که در حقیقت لاجیکش رو رسم کردم، AVR بلاکینگ اینجا در واقع یکی از کنتاکت ها میاد برای بلاک کردن AVR. یک کنتاکت دیگهش یک سیگنال به اسکادا هست که در حقیقت بالا دست ببینه که این در وضعیت لوکال هست. حالا به هر دلیلی بیا داره تست میشه یا نفرات تعمیراتی اونجا هستن و این سیگنال برای اسکادا خواهد رفت و روی اون پنجره آلارم یا لامپ سیگنال هایی که روی تابلو هست شما
یه دونه هم کنتاکت باید برای اون لامپ سیگنال از همین کنتاکتور استفاده بکنید. این توضیح مربوط به این بخش است که من توی جلسه قبلی توی خیلی شفاف نگفتم، لازم بود اینجا عرض بکنم. یه نکته دیگه هم بحث این هست که برای 20 کیلوولت برگردیم به همون صفحه. برای 20 کیلوولت عرض کنم که خب دوستانی که شاید مطلع نباشن، ما یک وضعیت تست هم برای کلیدها داریم. یک وضعیتی هست که شما کلیدتون در حالت اپریشن نورمال هست. حالا من به صورت اوپن یا کلوز این رو مشخص میکنم. یک وضعیت دیگه هم هست که شما کلید رو در وضعیت تست قرار میدید. اون وضعیت اپریشن نورمال شرایطی هست که مدار فرمان اگر فرمان اوپن یا کلوز بده، اگر فرمان اوپن یا کلوز ارسال بکنه، خدمتتون عرض کنم که حالا یا بنابر اون شرایط لاجیکی کلید یا قطع میشه یا وصل میشه. ولی یک شرایطی هم هست برای تست. فرقش با اون بالاییه این هست که تیغه های قدرت فرمان نمیگیرن، ولی مدار کنترلی در واقع فعال هست. یعنی ما میتونیم فرمان قطع یا وصل بدیم، منتها تیغه های قدرت فرمان نمیگیرن. یعنی به عبارتی وقتی که این شرایط اوپن بودن رو توی لاجیک عرض کردم، به منزله شامل بودن این دوتا حالت هست. یعنی چه در حالت کارکرد نرمال، حالت اپریشنال، کلید اوپن باشه، وضعیت پارالل برقرار نیست و AVR بلاک میشه، و چه در وضعیت تست باشه باز هم همین معنا رو داره. حالا بعضی طراحا از همین وضعیت تست میان و در واقع کنتاکت میگیرن با تکثیر کنتاکت هایی که در واقع برای حالت تست هست و یک تیغه از اون وضعیت تست هم میدن به این شرایط باز بودن و AVR باید بلاک بشه. حالا ما میتونیم این رو هم بیایم و وضعیت تست رو به لاجیک اضافه بکنیم و در این بخشی که اینجا اومدیم و وضعیت اوپن بودن اینکامینگ ها رو عرض کنم که AVR بلاکینگ رو باید بیاریم. در شرایط AVR بلاکینگ عرض کنم که در اینجا وقتی که اینکامینگ اوپن هست یا اینکه میتونیم گیت اور بذاریم و بیایم این رو هم اینجا اضافه بکنیم و عرض شود که وقتی که در وضعیت تست هست، سرکت بریکر در وضعیت تست هست، این دوتا رو با هم دیگه میتونیم یه گیت اور اینجا بذاریم، دوتا رو با هم دیگه اور بکنیم و به هر کدوم از این شرایط باشه باید AVR بلاک بشه. و این هم از این نکته که لازم بود عرض بکنم خدمت شما. اما امروز شرایط عرض کنم که وضعیتی که AVR میخواد به صورت مستر 1 کار کنه، میخوایم شرایطش رو و لاجیک و اینترلاکش رو بیایم بنویسیم. خب همینجا لازم است عرض بکنم که بخش زیادی از این شرایط مشابه همون وضعیت ایندیویدوال هست، ولی تغییراتی خواهیم داشت.
خب پس ما امروز عرض کردم که میخوایم این وضعیت رو بررسی کنیم، لاجیک و اینترلاکش رو. یه توضیح رو عرض میکنم. وقتی که این سلکتور سویچ رو در وضعیت M1 قرار میدیم، AVR ترانسفورماتور شماره 1 به عنوان مستر عمل میکنه و خودش وقتی که تپ رو اومد و ولتاژ رو اومد کنترل کرد و تپ مورد نظر رو انتخاب کرد، فرمان داد به موتور تپ چنجر. موتور تپ چنجر ترانس شماره 1 همون تپ میاد، اینجا رسم کردم، همون تپ میاد و به عنوان یک سیگنال به موتور تپ چنجر شماره 2 اعمال خواهد شد. به عبارتی ترانسفورماتور شماره 2 در اینجا نقش فالوور رو داره و داره تپ ترانس 1 رو فالو میکنه. حالتی که در وضعیت سلکتور سویچ رو بیاریم در وضعیت M2 قرار بدیم، دقیقاً برعکس این هست. تپ چنجر شماره 2 میشه مستر و تپ چنجر شماره 1 میشه اسلیو یا همون فالوور. نیاز بود این نکته رو مجدد عرض بکنم. سلکتور سویچ شماره 15 رو اومدیم در وضعیت M1 قرار دادیم، یعنی AVR شماره 1 مستر هست، یا به عبارتی ترانسفورماتور شماره 1 تپ چنجرش هر تپی رو در حقیقت AVR براش بیاد، حالا چه به صورت دستی اگر باشه روی رله بهش فرمان بدیم و چه به صورت آتو باشه، هر تپی رو که براش انتخاب بشه همون اعمال میشه به تپ چنجر شماره 2 و این وضعیت برای AVR یک وضعیت مستر هست. خب پس ما شروط مختلفی رو که برای مستر 1 میتونیم لحاظ کنیم اینه که اولا باید AVR 1 به عنوان مستر باشه، نباید بلاک شده باشه AVR 1 و همچنین با توجه به اینکه AVR 1 مستر هست، AVR 2 نقش فالوور یا اسلیو رو خواهد داشت و این فلشی که اینجا هم کشیدم شرایط مابقی سلکتور سویچ ها هست که در ادامه عرض میکنم. و یک شرط دیگه هم که همه شروط رو در واقع لغو میکنه و باعث میشه که AVR بلاک بشه، این هست که امرجنسی استاپ نباید اپریت شده باشه و کل این شروط همزمان باید اتفاق بیفتن، ضمن اینکه شرایط سایر سلکتور سویچ ها، این هم شرایط سایر سلکتور سویچ ها هست. خب کل این شروط در صورتی که با هم دیگه و همزمان اتفاق بیفتند ما خروجی خواهیم داشت و به اینجا می‌نویسم به تپ چنجر شماره 1 فرمان حالا رایزر یا لوور ارسال خواهد شد. خب اینها همشون پس باید همزمان اتفاق بیفتن، به عبارت یک گیت اند هست. من در کنارش یادداشت کنم. پس تا اینجای کار موضوع خیلی ساده هست و شروط هم که خدمتتون یادداشت کردم واضح هستن. با توجه به توضیحاتی که توی جلسه قبلی هم عرض کردم دیگه نیاز به توضیح اضافه‌ای نمیبینم. اما سایر کلیدها و سلکتور سویچ ها، چه اونایی که روی رله هستن چه اونایی که روی پنل هستن، اینها چه شرایطی رو ایجاد میکنن که خروجی اونها مجموعاً وضعیتی که روی اونها هست یک خروجی به ما خواهد داد که با سایر شرایطی که اینجا یادداشت کردم باید حتما اند بشه و نهایتا یک خروجی برای تپ چنجر ارسال میشه در صورتی که همه این سیگنال ها در حقیقت وضعیت اوکی داشته باشن یا به عبارتی وضعیت یک داشته باشن.
ما فرمان به تب چنجر خواهیم داشت. خب شرایط سایر سلکتور سویچ ها رو دونه دونه خدمتون اینجا یادداشت میکنم. ما میخوایم در گام اول مشخص کنیم که میخوایم از داخل پست یا از طریق دیسپاچینگ این کنترل ولتاژ انجام بشه. یعنی این سلکتور سویچ اسکادا یا ساب استیشن توی چه وضعیتی باشه. اگر در وضعیت اسکادا باشه یا وضعیت ساب استیشن شرایطش متفاوت خواهد بود. پس در گام اول ما میایم سراغ شرایطی که سلکتور سویچ در وضعیت اسکادا باشه. اگر در وضعیت اسکادا باشه این سلکتور سویچ، که من مجدد این بخش رو بیارم نشونتون بدم که منظورم کدوم سلکتور سویچ هست. این سلکتور سویچ شماره 22 که حالت ساب استیشن یا اسکادا هست. ما در گام اول شرایط اسکادا رو که با SC اینجا مشخص کردم مشخص میکنیم. دقیقا مشابه وضعیتی که سلکتور سویچ 15 در حالت ایندیویدوال بود، این شرایط زمانی که سلکتور سویچ مربوطه روی اسکادا قرار بگیره عین همون حالت هست، هیچ فرقی نداره. یعنی سلکتور سویچ شماره 22 رو اگر در وضعیت اسکادا قرار بدیم، فرمان رایزر یا لوور از اسکادا اگر دریافت بشه، در صورتی که اون سلکتور سویچی که روی پنل هست، سلکتور سویچ آتو و منوال، توی وضعیت منوال باشه، این خروجی یه گیتی میتونیم اینجا تعریف بکنیم که شرایط اسکادا رو به این شکل بیایم و مشخص کنیم. پس یکی و سلکتور سویچ اسکادا در این وضعیت قرار بگیره. یه سلکتور سویچ دیگه روی پنل داریم که حالت آتو و منوال هست که این حتما باید در وضعیت منوال قرار بگیره و باید کامند هم از اسکادا دریافت بکنیم. کامند حالا رایزر یا لوور که اینها رو به صورت مرتب شده با گیت مربوطش می‌نویسم. همه این شرایط باید حتما با هم اند بشن و خروجیش به این گیت داده بشه که نهایتا هم عرض میکنم که این گیت که اینجا مشخص کردم اور هست یا اند هست. خب این شروط اینجا خدمتتون نوشته شد. زوم کنم. سلکتور سویچ ساب استیشن یا اسکادا اگر در وضعیت اسکادا باشه، فرمان رایزر یا لوور از اسکادا اگر دریافت بشه و سلکتور سویچ آتو منوالی که روی پنل هست در وضعیت منوال باشه، اگر همه این شرایط برقرار باشن، ما یک خروجی در واقع خروجی اوکی یا یک خواهیم داشت در خروجی این گیت اند و به این گیت انتهایی داده خواهد شد که یکی از شرایط و وضعیت سلکتور سویچ ها رو داره مشخص میکنه، اونم سلکتور سویچی که در وضعیت اسکادا باشه. حالا اگر در وضعیت ساب استیشن باشه، سایر شرایط و سایر سلکتور سویچ ها مهم هست که در چه وضعیتی باشن که همه حالت هاشو خدمت شما اینجا یادداشت میکنم و با هم دیگه مرورشون میکنیم. حالا اگر این سلکتور سویچ ساب استیشن و اسکادا در وضعیت ساب استیشن باشه، دو تا حالت میتونه داشته باشه. در وضعیت ساب استیشن اگر باشه دو تا حالت داره، یا به صورت دستی و منوالی خودمون میخوایم با پوش باتون های مربوطه فرمان رایزر یا لوور بدیم. پس به صورت دستی میخوایم فرمان، یعنی از روی پنل فرمان افزایش یا کاهش تپ رو بدیم، یا به صورت اتومات همه چیز رو بسپاریم به رله، از طریق رله تپ کنترل بشه، ولی این با پوش باتون های روی پنل هست. خب این دو تا حالت رو ما میایم و تعریف میکنیم. یا فرمان پس به صورت دستی هست همینجوری که عرض کردم، و یا
به صورت اتومات. اتومات که میگم منظور از طریق رله هست، اینجا از طریق پوش باتون های رایزر و لووری هست که روی پنل هست. اینجا از روی پنل و به صورت دستی فرمان میدیم. چون یک حالت دیگه خود رله هم داره، حالت دستی هست که در ادامه عرض میکنم، حالت لوکال یا ریموت هست. در این حالت این رله در وضعیت ریموت قرار گرفته. خوب دقت بکنید، حالت لوکالیش رو و شرایطش رو در ادامه می نویسم. خب فعلا اگر بخوایم این شرایط دستی رو عرض بکنم، شرایط فرمان دستی به این صورت هست که ضمن اینکه دقت بکنید ما سلکتور سویچمون در وضعیت ساب استیشن است. به صورت دستی اگر بخواد فرمان بگیره و اون سلکتور سویچ، خوب دقت بکنید سلکتور سویچ 15 در وضعیت مستر 1 هست. خب ما با استفاده از پوش باتون های رایزر یا لوور یک فرمان میدیم و در واقع اینا اپریت میشن. من کنارش می‌نویسم اپریتد. اینها روی پنل هستن. این پوش باتون ها همین پوش باتون هایی هستن که باز من به خاطر اینکه موضوع بهتر جا بیفته برای دوستان برمیگردم به این صفحه اول. ما میخوایم با این پوش باتون ها حالا فرمان بدیم. اگر با این پوش باتون ها فرمان ارسال بشه از روی رله، در واقع داریم دستی فرمان افزایش یا کاهش تپ رو به رله میدیم. یک شرطش این هست. شرط دیگه اینه که حتما سلکتور سویچ آتو و منوالی که روی پنل هست، کنارش می‌نویسم آتو منوال پنل، چون یه دونه آتو منوال هم روی رله هست. این در وضعیت حتما باید در وضعیت منوال باشه. و یک تفاوتی که با حالت ایندیویدوال اینجا ما داریم این هست که در وضعیت ایندیویدوال خب مشخص بود AVR ها مستقل از هم کار میکنن، ولی در وضعیت مستر 1 حتما وقتی میخوایم فرمان دستی بدیم حتما باید تپ چنجر OLTC 1 و 2 سیم تپ باشن، یعنی در تپ یکسان باشن. در اون صورت ما و با وجود این شرایط ما میتونیم فرمان افزایش کاهش تپ رو اعمال بکنیم. خب این شرط مشخص هست، شرطی هست که به صورت دستی میتونیم تپ رو کم یا زیاد بکنیم در وضعیت ساب استیشن. ولی در وضعیت اتومات وقتی که رله در وضعیت آتو باشه، دقت بکنید که کلیدهای روی رله لوکال و ریموت باید در وضعیت ریموت باشن، یعنی همه چی به صورت اتوماتیک، یا اینجا دستی بود یا به صورت اتومات. از رله ما میخوایم فرمان ارسال بشه به تپ چنجر وقتی که در وضعیت مستر 1 هستیم و سلکتور سویچ ساب استیشن و استیکادا هم در وضعیت ساب استیشن هست. در این شرایط خب حتما باید کلید لوکال و ریموت در وضعیت ریموت باشه. کامند از رله، کامند رایزر حالا یا لوور به صورت آتو از رله ارسال بشه. اینجا می نویسم رله به صورت اتومات این ارسال بشه. ضمن اینکه این کلیدهای لوکال و ریموت رو هم خب عرض کردم. ضمن اینکه یک سلکتور در حقیقت سویچی که روی پنل هست هم حتما باید این سلکتور سویچ آتو و منوال
سلکتور سویچ آتو و منوالی که روی پنل هست، این رو هم حتما باید در وضعیت آتو قرار بدیم. حتما این هم شروطی هست که از طریق رله و به صورت کاملا اتوماتیک فرمان ارسال میشه. پس یا به صورت دستی یا به صورت اتومات یکی از این شرایط اعمال خواهد شد در یک زمان. یعنی این دوتا با همدیگه در حقیقت با همدیگه اور میشن و یکی از این شرایط خروجیش به این گیت نهایتا داده میشه. و این هم پس حالت دوم هست وقتی که در وضعیت سابستیشن باشیم که همه اینها رو من عرض کنم که لاجیکش رو می‌نویسم به خاطر اینکه طول ویدیو خیلی زیاد نشه. اینها رو به صورت یک جا می‌نویسم خدمت شما. و با هم دیگه این شرایطی رو که توضیح دادم می‌بینیم. خب این شروط رو هم به صورت لاجیکی اینجا خدمتتون نوشتم. خیلی ساده هست، همون شرایطی هست که به صورت دستی اینجا عرض کردم و یادداشت کردم خدمت شما. ببینید این قسمت حالت دستی هست، گیت پایینی هم حالتی هست که فرمان به صورت اتومات از طریق رله ارسال بشه و اینها زمانی اتفاق میفتن که سلکتور سویچ سابستیشن و اسکادا در وضعیت سابستیشن باشه. اگر بخوایم با پوش باتون های رایزر یا لوور از روی پنل به صورت دستی فرمان بدیم، حالا یکیش رو فرمان میدیم بنابر نیاز، فرضاً میخوایم تپ رو بالا ببریم یا پایین بیاریم، حتما باید کلید آتو و منوالی که روی پنل هست در وضعیت منوال باشه. تو این شرایط تپ دوتا تپ چنجر مربوط به دوتا ترانسفورماتور هم حتما باید در یک تپ یکسان باشه. دقت بکنید ما الان داریم در شرایطی که سلکتور سویچ 15 در وضعیت مستر یک هست و تپ چنجر موتور تپ چنجر ترانس اول و اویار اول به عبارتی در وضعیت مستر قرار داره، داریم لاجیک رو می نویسیم و حتما باید در این شرایط و به صورت دستی حتما تپ ها رو چک کنیم. اگر این شرط برقرار نباشه شما به صورت دستی فرمان هم بدید فرمان نمیگیره. و این شرط رو هم که عرض کردم سلکتور سویچ در وضعیت سابستیشن باشه. اگر قرار باشه به صورت اتومات تپ ها تنظیم بشن و سلکتور سویچ سابستیشن و اسکادا در وضعیت سابستیشن باشه، خب حتما باید سلکتور سویچ آتو و منوال پنل در وضعیت آتو باشه. یعنی اگر در وضعیت منوال این قرار داده بشه اون موقع اصلا فرمانهای رله به تپ چنجر ارسال نمیشه و همچنین کلید لوکال و ریموتی که روی رله هست در وضعیت ریموت باشه. و در این صورت با وجود این شرایط فرمان به صورت آتو، فرمان رایزر یا لوور از طریق رله با وجود و برقرار بودن این شرایطی که عرض کردم به تپ شماره 1 ارسال خواهد شد. یکی از این شرایط اگر باشه خروجی 1 خواهیم داشت، یعنی یا حالت دستی ما داریم فرمان میدیم یا حالت آتو. ولی این حالت آتو در وضعیتی هست که اون کلید روی رله، اینجا دقت بکنید این قسمت کلید لوکال و ریموت روی رله در وضعیت ریموت هست. حالا اگر بخوایم از روی رله، ما دو تا وضعیت داریم، یا میتونیم از روی رله فرمان افزایش یا کاهش تپ رو بدیم یا میتونیم با پوش باتون هایی که روی پنل هست. خب اگر با پوش باتون ها بخوایم فرمان بدیم شرایطش رو اینجا عرض کردم، یا اگر بخوایم به صورت اتومات رله فرمان افزایش یا کاهش تپ رو به تپ چنجر شماره 1 ارسال بکنه و به همین ترتیب به تپ 2 این افزایش یا کاهش فرمانش ارسال خواهد شد،
خب در حالت اتومات هم این شرایط رو باید حتما لحاظ بکنیم. حالا اگر بیایم و از روی رله بخوایم فرمان بدیم، فرمان افزایش یا کاهش، این شرایط به چه صورت هست؟ یعنی پس به صورت خلاصه مجدد عرض میکنم که ما میتونیم با پوش باتون هایی که روی پنل هست با وجود این شرایط به صورت دستی تپ رو کم یا زیاد کنیم، یا به این صورتی که عرض میکنم میتونیم بریم روی رله و کافی هست که این کلید لوکال و ریموتش رو بیاریم روی وضعیت لوکال، یعنی لوکالی از روی رله فرمان افزایش یا کاهش تپ رو به تپ چنجر ارسال بکنیم که شرایطش رو یادداشت میکنم و بعد هم لاجیکش رو به صورت ترتمیز خدمتون می نویسم. خب این شرایط به چه صورت هست؟ اینجا خدمت شما من یادداشت کنم. ما وقتی میخوایم از رله فرمان بدیم، یا اولا باید کلید لوکال و ریموت اینجا اولا باید کلید روی رله، اون کلید لوکال و ریموت در وضعیت لوکال باشه. دو تا حالت به ما این میده: یا فرمان دستی از روی رله ارسال میکنیم، یا اجازه میدیم این تنظیم ولتاژ به صورت آتو باشه. پس یا منوالی فرمان میدیم یا به صورت آتو از روی خود رله، یعنی پای رله میریم و این کلید لوکال رو فعال میکنیم. و حالا اگر بخوایم به صورت دستی فرمان بدیم از روی رله، شروطش به چه صورت هست؟ خب پس پای رله دو حالت داره: فرمان دستی یا به صورت اتو از خود رله فرمان ارسال اگر بخواد بشه، به این صورت هست. علاوه بر این که حتما در این شرایط باید دکمه لوکال رو بزنیم وقتی میخوایم دستی تپ رو کم یا زیاد بکنیم، عین همین حالتی که اینجا با پوش باتن های پنل نوشتم، هم باید تپ یکسان رو لحاظ بکنیم و هم باید وضعیت آتو منوال روی رله در وضعیت منوال باشه. پس این دو تا حالت رو اینجا هم اضافه میکنیم. کلید آتو منوال روی رله دیگه با پنل کار نداریم و اومدیم پای رله داریم از روی خود رله داریم فرمان میدیم. این باید در وضعیت منوال باشه. و شرط دیگهش سیم بودن تپ ها هست. و عرضم به حضورتون دیگه مورد دیگه میمونه فرمان کم یا زیاد کردن از روی خود رله، یعنی رایزر کامند از اینجا از روی رله رایزر یا لوور میایم و از روی خود رله این فرمان رو اعمال میکنیم. اینا همش به صورت دستی هست. ولی اگر به صورت آتو بخوایم این کار بکنیم، خب رله رو در وضعیت لوکال قرار دادیم. دیگه بحث تنظیم بحث سیم بودن تپ ها رو خود رله چک میکنه و نیازی نیست ما این کار رو بکنیم. فقط باید کلید آتو منوال رو برای این کلید آتو و منوال رو در وضعیت آتو قرار بدیم و دیگه به صورت اتومات کامند خود رله ارسال میشه. کامند رایزر یا لوور
به صورت آتو از طریق رله ارسال میشه. این هم مابقی شرایط هست و کلیدهایی که باقی مونده بود از روی خود رله. شرایط بالا رو هم که عرض کردم که اینها رو هم به صورت مرتب شده لاجیکش رو الان می نویسم. نهایتاً یکی از این شرایط اگر اتفاق بیفته خروجی این گیت یک خواهد شد و با وجود سایر شرایطی که در ابتدای ویدیو عرض کردم، از جمله اینکه سلکتور سویچ که در وضعیت مستر یک باید باشه و AVR نباید بلاک شده باشه. کل اون شروط AVR بلاکینگی که توی جلسه قبلی گفتم اینجا حتما باید لحاظ بشه. و AVR دو هم عرض کردم اسلیو هست. امرجنسی استاپ هم نباید فرمان گرفته باشه که این رو ما میاییم و اینجا پس یک گیت اور خواهیم داشت و مشخص است که یکی از این حالت ها اتفاق میفته، یا سلکتور سویچ روی حالت اسکادا هست یا روی حالت ساب استیشن. اگر روی حالت اسکادا باشه که ما اینجا خروجی خواهیم داشت. اگر این سلکتور سویچ رو بیاریم روی وضعیت ساب استیشن، یکی از این شرایط اتفاق میفته، یا به صورت دستی یا به صورت اتومات. دستی از روی پنل، اتومات به صورت ریموتی خود رله فرمان بده، یا اینکه این شرایط رو هم در ادامه الان می نویسم، بریم از روی خود رله فرمان دستی بدیم. به هر دلیلی بخوایم از روی رله این آپشن وجود داره، بیایم و به صورت دستی با در نظر گرفتن یکسان بودن تپ ها، چنانچه تپ ها یکسان نباشن، این فرمان دستی از روی رله وقتی هم اعمال بشه هیچ خروجی نخواهد داشت. پس این شرط در لاجیک حتما باید لحاظ بشه و کلید آتو منوال روی رله باید در وضعیت عرض شود که منوال باشه و حالا فرمان رایزر یا لوور از روی رله میتونیم اعمال بکنیم، یا به صورت اتومات و لوکالی البته خود رله فرمان ارسال بکنه به تب چنجر شماره 1 و همچنین تب چنجر شماره 2، چون داریم شرایط مستر 1 رو بررسی میکنیم. خب لاجیک اینها رو هم به صورت مرتب شده می نویسم. خب این همون شرایطی هست که عرض کردم. از روی رله اگر بخوایم فرمان بدیم، ما باید دکمه لوکال رو روی رله فعال بکنیم و اگر به دستی بخوایم به صورت دستی بخوایم تپ ها رو کم یا زیاد بکنیم، حتما باید وضعیت منوال رو انتخاب بکنیم روی رله. و همچنین اینجا در صورتی که تپ ها یکسان باشن، تپ چنجر 1 و تپ چنجر 2 تپ های یکسانی داشته باشن، میتونیم فرمان زیاد کردن یا حالا کم کردن تپ ها رو به صورت دستی از روی رله اعمال بکنیم. فقط دقت بکنید که این شرایط دقیقاً عین همون حالت ایندیویدوال هست. تنها چیزی که اینجا اضافه شد یکسان بودن تپ ها هست. دقت بکنید در وضعیت ایندیویدوال ما میایم و خدمت شما عرض کنم که تپ ها رو به صورت جداگونه کم یا زیاد میکنیم، ولی در شرایطی که در وضعیت مستر 1 یا مستر 2 قرار داره این شرط اینجا اضافه شده و به صورت دستی از روی رله در حالتی که دکمه لوکال رو فعال کنیم روی رله میتونیم فرمان کم یا زیاد شدن تپ ها رو اعمال بکنیم، یا این که بیایم و کلید آتو منوال رو در وضعیت آتو قرار بدیم روی رله و اجازه بدیم خود رله به صورت اتومات فرمان رایزر یا لوور رو ارسال بکنه. و کل لاجیکی که در حقیقت برای این وضعیت مستر 1 ما لحاظ کردیم
به صورت مروری اگر بخوام مجدد خدمتتون عرض بکنم اینه که اولا سلکتور سویچ 15 رو اومدیم روی M1 یعنی مستر 1 قرار دادیم. AVR 1 به صورت مستر عمل میکنه و AVR 2 اسلیو خواهد شد. نباید AVR بلاک شده باشه. هیچ کدوم از اون شرایط رو که الان یه نگاهی بهش میندازیم واسه بلاکینگ میشن نباید وجود داشته باشه. از جمله اون نکته‌ای که عرض کردم سلکتور سویچی که روی خود پنل تب چنجر هست نباید در وضعیت لوکال باشه. اگر در وضعیت لوکال باشه یکی از شروط بلاک شدن AVR هست. امرجنسی استاپ هم نباید فعال شده باشه. خب سایر شرایط کلیدهایی که روی پنل هست اگر در وضعیت اسکادا باشه و فرمان از اسکادا بیاد، خب ما اینجا خروجی خواهیم داشت. اگر در وضعیت سابستیشن باشه میتونه یک حالت افزایش کاهش تپ رو به صورت دستی از روی پنل به ما بده و باید شرط یکسان بودن تپ ها برای هر دو تا ترانسی یکسان باشه و همچنین سلکتور سویچ آتو و منوال روی پنل هم در وضعیت منوال باشه، یا اینکه به صورت اتومات از رله فرمان ارسال بشه که تمام شرایط مهیا باشه برای این وضعیت، یعنی این که سلکتور سویچ سابستیشن و اسکادا حتما توی وضعیت سابستیشن باشه. روی پنل سلکتور سویچ آتو منوال در وضعیت آتو باشه. روی خود رله هم وضعیت ریموتی داشته باشیم و دکمه ریموت رله فعال باشه. در این صورت رله کامند هاشو میتونه ارسال بکنه و خروجی این گیت اور در یک از این وضعیت ها اگر یک شد نهایتاً با وجود این شرایط تب چنجر یک فرمان میگیره و حالا عرض کردم موتور راستگرد یا چپگردش با توجه به شرایط افزایش یا کاهش تب میتونه فرمان متناسب رو با توجه به این لاجیک دریافت بکنه. یا وضعیتی که از روی خود رله بخوایم به صورت دستی تب رو کم یا زیاد بکنیم که باید تب ها یکسان باشه. منوالی میتونیم این کار رو بکنیم به شرط اینکه کلید لوکال ریموت روی رله لوکالش فعال باشه و آتو منوال روی رله هم در وضعیت منوال باشه، یعنی داریم دستی فرمان کم یا زیاد شدن تپ رو حالا از روی رله میدیم. اون شرایطی که این بالا بود از روی پنل داشتیم دستی فرمان میدادیم. یا اینکه در وضعیت لوکال باشه رله و به صورت آتو بیاد و کامند هاش رو ارسال بکنه. این کل لاجیک بود در وضعیت مستر یک که خدمت شما آوردم. الان دیگه تقریبا میشه گفت که همه موارد گفته شده. یک وضعیت مستر دو هم هست، اونم لازم عرض بکنم که دیگه نحوه لاجیک و اینترلاکی که برای تپ چنجر یک و تپ دو در وضعیت حالا ایندیویدوال یا مستر یک و مستر دو میتونه داشته باشه به صورت کامل مشخص باشه. یه نکته رو خیلی دقت بکنید، این لاجیک و اینترلاک ساده بهش نگاه نکنید. لاجیک و اینترلاک در حقیقت من همیشه میگم این موضوع رو که مادر در واقع طراحی اون نقشه ها هست، یعنی پایه و اساس کل اون وایرینگی که داخل تابلوها شما میبینید و کنترل میشه بر اساس همین لاجیک هست و نهایتا اون نقشه های اسکماتیک دیاگرام از دل این یا سرکت دیاگرام هم بهشون میگیم از دل این لاجیک ها در میان. پس خیلی خیلی مهم هستن و اساس طراحی یک پست به این صورت هست. اگر این ویدیو براتون مفید بوده به خاطر اینکه سئو این کانال بالا بره حتما لایک کنید. البته اگر دوست داشتید و براتون واقعا مفید بوده، اگر هم دوست نداشتید دیسلایک بکنید، هیچ مشکلی نداره. اگر سوالی دارید حتما توی کامنت ها برای من بنویسید. حالا اگر در حد سوادم باشه در اسرع وقت پاسخگو هستم و انشالله جلسه آخر این بخش لاجیک و اینترلاک رو هم در ویدیو بعدی تهیه میکنم
و بعدا هم در بخش انتهایی همین ویدیو قرارش میدم. مرسی که تا این ویدیو با من همراه بودید. شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. خدا نگهدارتون.